سلام هموطنان عزیز، صبح زیبای افغانستان، شام امریکا بخیر. خدا کنه از گزند روزگار در امان خداوند باشین. خوش آمدین به چهارمین برنامه که به سلسله برنامه سیومی که شخصیت سازی بود بحث میکنه. عزیز و گرامی، آنهایی که داخل افغانستان است و یا هم خارج از وطن هستند، خوش آمدید میگم به برنامه امروزی. بیاین آغازگر برنامه امروزی را، بحثی که ما قبلا هفته قبل داشتیم شخصیت سازی، و حال هم کوشش میکنیم باقی مانده از او را بحث بکنیم. خب سوال بر انسان پیدا میشه در لابلای شخصیت سازی که کدام دلایل باعث خوشنودی شخصیت ما میشه، چون خوشنودی خودش زمینه ساز شخصیت سازی است. کدام دلایل بهتر است برش که ما شخصیت خود را خوشنود و بهتر بسازیم؟ خب اول اینی که خودمختاری باعث خوشنودی شخصیت میشه. خودمختاری چی است؟ در هر آن جایی که ما کار میکنیم، در جایی که ما زندگی میکنیم، هر قدر خوشنود است، ما سله رحم ما بیشتر میشه، ما راحت میتونیم با تمام دوستای خود رفتار نیک و حسنه داشته باشیم. پس انسانی که جگرخون باشه زیاد خوبی ها با دیگرا کرده نمیتونه، اما هر قدر که خوش بود او راحت تر بحث کرده میتونه امرای دوستا، بهترین رفتار رو با خود انتخاب میکنه. پس چقدر خوب است که ما خوشنود باشیم. خوشنودی یکی از دلایل بسیار خوبی است برای ساختن شخصیت. ببینید وقتی که ما در غضب و قهر باشیم، هیچ وقت با اطرافیان خود معمولا روی نیک نمی کنیم. روی ما ضعیف تر می باشد. روی ما انقدر خوب نمی باشد. اما وقتی که ما خوش می باشیم، معمولا با اطرافیان خود همین خوشی را انتقال می دیم. پس اطرافیان خود را که ما خوش ساختیم، معلوم دار که شخص هست. پس کوشش بکنیم که خوشی ها را لبخند در زندگی همیشه داشته باشیم. این باعث بالا رفتن شخصیت ما میشه. خوش بودن یکی از حرف های بسیار مثبت هست. پس بیاین دوستا خوش باشیم و شخصیت خود را مثبت و مثبت‌تر بسازیم. حرف دوم، شایستگی در وظیفه باعث خوشنودی شخصیت ما میشه. ببینیم که اکثریت مردم به خاطر از روزی حلال پیدا بکنن در مکانهای متفاوت و مختلف مصروف کار هستند. یا مدیر هست، یا مامور هست، یا آمر هست، یا وزیر هست، و یا هم رئیس جمهور هستند. هر کدام در بست مشخص وظیفه اجرا میکنه. علمیت و فعالیت های مغزی خود را به کار می اندازه تا که برای مردم خدمت بکنه و در مقابلش پول به دست بیاره. پس ببینید دوستای عزیز، وقتی که ما میخواهیم که شخصیت ما در مکانی که ما وظیفه داریم بالاتر بره و بهتر باشه، خوب است که ما از خود شایستگی نشان بدیم. کسایی که در وظیفه خود همیشه شایستگی را از خود نشان میده و ای که از او مؤسسش، از او صاحب کارش، از او مردم یا مراجعینش خوش باشه، معمولا او را با شخصیت نیک یاد میکنه. هر آن کارمند و ماموری که کار خود را با صداقت، با فرموله های بسیار خوب ذهنی پیش میبره، او هم در عمو محل کارش با شخصیت ذکر میشه و هم پیش مراجعین خود و مردم خود. پس یک دلیل دیگه ساختن خوشنود ساختن شخصیت یا بهتر شدن شخصیت امی هست که ما شایستگی و فعالیت خوب در کار و وظیفه خود داشته باشیم.
هم تقدیر میشیم، هم باعث پیشرفت ما میشه و از همه مهمتر شخصیت ما بسیار خوب و عالی معرفی میشه. بیاین دوستا این را تجربه بکنیم و بهترین باشه. شخصیت سازی یک رکن مهم بر هر انسان است. خدا کنه او طفل باشه، خدا کنه او جوان باشه، خدا کنه او پیر باشه. پس در هر سن و سال انسان به شخصیت و معرفت خوب در جامعه نیاز داره. پس چقدر خوب میشه که ما در محل کار از خود شایستگی نشان بدیم. هم خیر ما به دیگران میرسه و هم ما با شخصیت جلوه میشیم. حرف خوب است. پس انسانایی که همیشه در جهان نام گرفته میشه و هیچ وقت از ذهن ما پاک نمیشه، حتی در کتاب ها نامشان است، کسان هستند که از خود شایستگی نشان دادن. انسانای فعال هستند. فعال بودن انسان در زمان تشخیص میشه که از خود یک نوآوری و یک فعالیت بسیار خوب داشته باشه. بهترین شخصیت ها اونهای هستن کاری که هیچ کس نکرده و اونا کرده و بار اول و خیرش به مردم رسان. کار بد هم میشه که اولین مخترعش ما باشیم، اما نه، کار مثبت، کار خوب که ما در او شخصیت ما زیر سوال نه بلکه مثبت تراشیده شود. پس بهتر است که ماتر ساختن شخصیت خود در کار و وظیفه از خود شایسته بده. حرف سوم، به خاطر خوشنود ساختن شخصیت، ارتباط خوب با دیگران هست. وقتی که دوستای خوب داشتیم، روابط نیک با اطرافیانت داشتیم، معمولا تو را زیادتر مردم دوست می داشته باشه. وقتی که من خطاب میکنم که خودت دوستم هستی، پس معلوم دار شما هم این خطاب به من حتما میکنید که شما هم دوست هستین. دوست بودن یک طرفه نیست، نه، دو طرفه است. وقتی که من شما رو خطاب میکنم بهترین دوست هستین، پس اینجا من هم دوست شما شدم. شما هم این گپ در مقابل من میگید که بهترین دوستم است. پس چقدر خوب است که ما روابط خوب با اطرافیان خود داشته باشیم و همیشه خیر ما به اطرافیان خود برسه. معلوم دار شخصیت ما خوشنود است. معلوم دار که ما بهترین شخص در جامعه مطرح میشیم. پس چقدر خوب است که ما بتانیم شخصیت خوب باشیم و خیر ما به اطرافیان ما برسه. یعنی در قدم سوم، به خاطر خوشنود ساختن شخصیت، حرف بهتر همی است که ما روابط نیک و حسنه با اطرافیان خود داشته باشیم. حرف چهارم، به خاطر خوشنود ساختن شخصیت ما چی هست؟ باور داشتن به خود باعث خوشنودی شخصیت میشه. هر آن کسی که بالای خود باور نداره، او هیچ وقت کار را کرده نمیتونه. ما در شک و بدون آمادگی و بدون باور داشتن بالای خود هیچ کار را به درستی انجام دادن نمیتونه. ما زمانی یک کار را بهتر و خوبتر انجام داده میتونیم که ما از خود راضی باشیم و همچنان بالای خود باور داشته باشیم که این کار من بسیار راحت میتونم انجام بدم. پس چقدر خوب میشه دوستای هموطن که ما کار بکنیم که اول باور داشتن را بالای خود ثابت بکنیم، بعد از او کار انجام بدیم. در او زمانی که ما بالای خود باور داشتیم، ما مجبور میشیم که برنامه ریزی بسیار قویه برای انجام کار خود داشته باشیم. پس چقدر کلمه خوب است که ما بالای خود باور داشته، کار نیک را شروع کرده و با کامیابی به اتمام برسانیم. اما اگر بالای خود باور نداشتیم، پس معلوم دار که ما آمادگی 100% برای انجام کار خود نداریم و نمیگیریم، چون باور نداریم، در شک هستیم.
کی کارای ما میتونم یا نمیتونم. اگر گفتم که میتونم، خب معلوم دار ما باور دارم، و اگر در شک بودم که کار دل ما میشه انجام بدم اما باور کاملم ندارم، پس من هیچ وقت برای از او 100% آمادگی نمیگیرم. هر قدر آمادگی نگرفتن برای یک کار بیشتر باشه، یعنی هر قدر شک و شبهه در انجام یک کار بیشتر باشه، او کار همقدر نادرست انجام میشه. هر قدر بالای یک کار باور زیاد داشتیم، عقیده زیاد داشتیم، اونجاست که او کار ما راحت انجام داده میتونه. پس باور داشتن نقطه بسیار مثبت هست در ساختن شخصیت و خوشنود ساختنش هست. حرف پنجمه که در ساختن شخصیت و بالخصوص در خوشنود ساختن شخصیت مهم است، این است که پیشرفت در زندگی باعث خوشنودی شخصیت. اگر ما در خانه آرام نشستیم، یا دکان دارم یا یک کار دیگه است که از او برام یک مقدار پول میه و دمو راضی هستم و هیچ فعالیتی از خود نشان نمیتم، پس معلوم دار من خسته شده میرم. امروز با اطفالم بازی کردم، فردا یک چکر رفتم، روز سوم بیکار هستم دیگه در خانه، پس من ضعیف شده میرم. زیر فشار و زیر استرس محیطی که در یک جا قرار گرفتیم قرار میگیرم. پس اگر من فعالیت از خود نشان بدم، فعالیت های جدید معمولا دستاوردها را برای ما میارن. هر قدر که من فعالیت انجام دادم، دستاوردهای من بیشتر میشه. هر دستاورد را که به دست میارم، پس من هم خوشنود شده میرم و در جامعه هم شخصیت من مطرح شده میره. فلانی اینی فعالیت را انجام داد، این خیرش به یک دو نفر دیگه هم رسید. پس چقدر بهتر است که ما از خود فعالیت نشان بدیم و کوشش بکنیم که فعالیت های ما روز به روز همه روزه پیش رفته بره. این که همه روزه فعالیت ما بیشتر میشه، معلوم دار که دستاورد ما هم بیشتر میشه. دستاورد که زیاد شد، ما که هر روز یک چیز جدید به دست آوردم، پس ما در جامعه بهترین شخصیت هستم. من در جامعه مطرح شدم میرم، وقتی که مطرح شدم معلوم دار تاثیر مثبت بالای شخصیت من داره. پس چقدر بهتر است که ما فعالیت از خود نشان بدیم. هر آن کسی که از خود فعالیت نشان نمیده، او فعال نیست و نه برای شخصیت خود چیز را ساخته. پس انسان شخصیتش خوشنود شده میره که همه روزه یک دستاورد داشته باشه، همه روزه یک فعالیت را انجام بده. پس اینجاست که بالای شخصیتش تاثیر مثبت میکنه و شخصیت از او همه روزه پیش میره و نتیجه خوب میگیره. خب دوستای عزیز، حرف ششم که با خاطر خوشنود ساختن شخصیت ما تاثیر گذار هست کدام نقطه است؟ دیده که باعث خوشنود شدن شخصیت میشه. هر انسان خوبی هم داره، بدی هم داره، بلخصوص در زبان خود. وقتی که ما زبان خود را به حرکت میاریم و از زبان خود میخوایم فعالیت بکنیم، که همان گفتار هست، سخنرانی است، حرف زدن با دیگرا است، وظیفه دادن به دیگرا است، کار کردن هست در یک محیط که با همکارا معمولا سر دو کار هستیم و میخوایم ابرایشون صحبتای داشته باشیم و اکثریت کارهایی که مثل استادی و اینا هستن یا نطاقی معمولا با گفتار صورت میگیره. اینجا زبان بعضی اوقات حرف را ترکیب میکنه، حرف را صدایش را میکشه که برای جانب مقابل خوشایند نیست. اگر ما حرفهای خود را قبل از اینکه به زبان در بیاریم، در مغز خود بالای از او فکر بکنیم، اینی حرف را که ما به جانب مقابل
حرف خو شخصیت از او زیر سوال نمیره؟ آیا او خو از این حرف مخفه نمیشه؟ آیا این حرف خو برای از او تلخ نیست و خستهش نمیسازه؟ وقتی که بالای حرفای خود ما فکر کردیم، بعد از او را از زبان کشیدیم، اینجاست که ما تحلیل کرده یک حرف زدیم و برای جانب مقابل خسته کن و یا هم بد نمی باشه و از حرف ما دیگران نمی رنجه. اما حرف را که به زبان میاریم بدون تحلیل، بدون از این که سر از او ما فوکس ذهنی بکنیم و مستقیم را سن از شکنبه گفته و کشیده بکشیم، چون ده او از ما یک دوست ما خفه میشه، آزرده میشه و یا هم بالاش تاثیر منفی میگذاره. بعدش وقت شخصیت ما را مثبت نشان نمیده. شخصیت ما را، علمیت ما را، اما اخلاق ما را زیر سوال میبره. پس هموطنا، مهم حرف همی است که وقت که صحبت میکنیم اول تحلیل کرده بعد از زبان بکشه. این بسیار نتیجه مثبت و خوب می داشته باشه. پس خواهش نمی از بخاطر خوشنود ساختن شخصیت، بخاطر بهتر ساختن شخصیت، پس لازم چی است که ما کوشش بکنیم حرف را از زبان در نیاریم که او بالای دیگران تاثیر منفی بگذاره و مهمتر از همه جانب مقابل شخصیت ما را منفی و ضعیف فکر نکنه. حرف هفتم، به خاطر خوشنود ساختن شخصیت، سلامتی و صحت وجودی خود ما هست. هر قدر ما خود را صحتمند نگه داشتیم، توجه به صحت ما داشتیم، پس ما ظاهراً یک شخص بسیار منظم و با ترتیب هستیم. نه شکم برآمدگی، نه هم قواره بدرنگ، نه هم کثیف. پس معلوم دار کسی که به صحت خود متوجه هست، در قدم اول نظافت خود را مراعات می‌کند. پس چی بهتر است که ما با شخصیت ظاهر مطرح در جامعه قدم بگذاریم و در جامعه بریم. ظاهر انسان 30% شخصیت انسان را تعیین میکنه. اگر امروز من گد و در مقابل شما در مقابل کامرا می نشستم و همراه شما ساعت صحبت میکردم، معلوم دار در ذهن شما حرف میگشت که استاد چقدر غیر منظم آمده، حداقل یک 5 دقیقه خودم مقابل آینه منظم میکرد باز مقابل کامرا میشست، یا هم به سر وضعیت خود می رسید باز می ششت. پس ببینید 30% شخصیت ما مرتبط و ارتباط مستقیم داره با ظاهر ما. پس ظاهر ما هر چقدر منظم و با نظافت باشه، معلوم دار صحت خود را ما نگه داشتیم. صحت باعث خوشنودی شخصیت می شه. ما زمانی که مریض باشم بسیار به سختی میتونم به زبان خود حرفای خوب را، حرفای باوصلمندی را و در لبای خود لبخند داشته باشم. اما اگر صحتمند باشم هر لحظه میتونم راحت صحبت بکنم، هر حرف خود را توجه بکنم، چون مغزم زیر فشار نیست. اما اگر من مریض بودم این تمام مراحل خوب سخنرانی را و یا در مقابل کس صحبت کردن آدم نمی داشته باشه. پس صحتمندی مهمترین رکن به خاطر خوشنود ساختن شخصیت ما است. حرف آخر در این مورد، مقاومت در برابر تغییرات زندگی. بعضی اوقات بخوایم نخوایم در زندگی ما تغییرات ایجاد میشه. زندگی ما بدون تغییرات نیست. طفل بودیم، جوان میشیم. جوان که شدیم، از پنتون فارغ میشیم، از حالت درس خواندن به حالت
کار عملی که امان و کار کردن است میریم. یک تغییرات عمده است. محصل بودن و شاگرد بودن یک قانون داره، کارمند بودن و کار کردن دیگه قانون داره. مجرد بودن یک حالت زندگی است، زمانی که جوان میشی ازدواج میکنی دیگه حالت زندگی است. بی اولاد بودن یک حالت زندگی، صاحب اولاد میشی دیگه حالت زندگی است. سنن پخته میشی، اولادت از طفولیت میره به جوانی. اولاد دار بودن که اولاد ما طفل باشه یک حالت شخصیتی با ما میخواه، اما وقتی که جوان میشه قسم ما باید رفتار بکنیم که حالت ما رو باید تغییر بدیم، چون اولادای ما جوان شده. زمانی که اولادا جوان میشن مجرد هستن یک حالت شخصیتی ضرورت داره ما در مقابلش، و وقتی که متعل میشه صاحب خانم و فرزند میشه که امان نواسای ماست که ما پیر میشیم او حالت دیگه است. پس ببینین بخوای نخوای در زندگی تغییرات ایجاد شدنی است. در زندگی تغییرات حتمی است. پس ما وقتی که میخوایم تغییرات زندگی را هر لحظه تجربه کرده بریم آمادگی میخوایم. بدون آمادگی صورت نمیگیره. ما اگر امروز در مقابل شما امو شخصیتی که در نوجوانی داشتم یا در طفولیت داشتم با امو حالت ظاهر میشدم، چقدر زیر انتقاد شما قرار میگیرم؟ چقدر بالای من انتقاد میکردی؟ چرا؟ به خاطر که با حالت تغییرات ما آماده شخصیتی نبودم. شخصیت در یک زمان، حالت در دیگر زمان، یا بودنم در دیگر زمان. پس دوستا تغییراتی که نظر به سن و سال، نظر به حالت مدنی شما در زندگی تغییرات ایجاد میشه، باید شخصیت رنگ از او بسازید. همون که میگه هم رنگ جامعه باش تا که قابل قبول همه باشی، چون در جامعه خودت سنت کلان شده، شخصیت هم بزرگ باید بسازی، حوصله مندی تا هم باید بیشتر بسازی. پس چقدر بهتر است که ما کوشش بکنیم تغییراتی که در زندگی پیدا میشه مقاومت بکنیم. مقاومت به این معنا نیست که همو حالت قبلی خود را حفظ بکنیم، یعنی کوشش بکنیم زحمت بکشیم تا که حالت شخصیتی خود را هم نظر به حالتهای سینی مدنی ما هم تغییر بدیم، و یا محیطی. محیط هم زیاد تاثیر گذار است. بعضی اوقات محیط تاثیر مستقیم بالای شخصیت ما. همرنگ نبودن با جامعه. بعضی اوقات دوستا میگن از لحاظ روانشناسی که هر آن کار خاص بکن. نه، بعضی اوقات در بعضی مسائل بسیار مهم لازم است که ما همرنگ جامعه باشیم. اگر نبودیم زندگی بالای ما سخت میشه. بر ما مشکلات ایجاد میشه. پس از این خاطر که ما خود را از مشکلات نجات بدیم و زندگی را راحت تر پیش بریم، لازم است بعض تغییرات جامعه را قبول بکنیم و خود را همرنگ جامعه بسازیم. خب دوستا، بحث دیگه که بسیار مهم است در شخصیت، خب دوستا قبل از این که من سر بحث دیگه برم یک چیز اشاره میکنم. در سکرین شماره که شما میبینین اون شماره واتساپ ما هست. تلفن در مقابل ما است، در لاولای صحبت های ما راحت میتونین از طریق واتساپ دمو شماره بر من زنگ بزنین. هر آن سوالی که داشتین از بیادرتون پرسان کرده تا حد و توان کوشش میکنم که جواب برتون بدم. صرف گفتار لازم نیست، ما باید بتونم که بعض مشکلات شما را هم که در زندگیتون هست از طریق تماس جوابتون. زنگ شما میزنین مستقیم صدایتون را تمام برندای عزیز میشنوه، و ما هم دوباره از طریق برنامه میتونم بر شما جواب بدم. من منتظر تماسای کسایی هستم که در مورد شخصیت سازی با مشکلاتی که دارن و یا هم نظرات نیکی که دارن میتونن با ما بدون سوال کردن در این مورد بحث ما امروز که شخصیت سازی است زنگ بزنن و سوالای خود را و یا هم نظر خود را بر ما شریک بسازن. تشکر باز. خب
نکاتی که یکی مورد بسیار مهم که در شخصیت بر ما مطرح است، هویت ما است. هویت تاثیر مستقیم بالای شخصیت ما دارد. بعض اوقات ببینید، شاید دوستا شما میره تجربه کرده باشین، یک کس تا زمانی که هویت خود را نگفته و خود را درستر معرفی نکرده، او را به یک دید دیگه میبینید، یا به ظاهر از او قضاوت میکنین، و یا هم بدون از اینکه شناخت داشته باشین، نظر به ذهنی که شما دارین، او را یک چیز دیگه خطاب میکنید. اما وقتی که هویت خود را بر شما مطرح میسازه و خود را معرفی میکنه، ذهنیت شما در مورد شخصیت از او تغییر میخوره و شما با یک مفکوره متفاوت و با یک احترام خاص بعد از او که از او رفتار میکنی، چون هویت از او را پیدا کرده که چقدر مهم بوده، چقدر عالی بوده، چقدر بهتر بود. اما تا زمانی که هویت خود را نگفته، شما با یک دید متفاوت همراه از او رفتار میکنی. پس چی بهتر از هموطنان عزیز که ما با یک دید متفاوت که بدون از اینکه شناخت داشته باشیم بر از اون مدرس، خوبتر است که ما هویت را بشناسیم. هویت چقدر تأثیر گذار است در شخصی؟ خب، حرف اول، هویت زندگی را تشکیل میده. اما که در نکاح کردن با همسرتان نامتان ذکر میشه و حتی گفته میشه که پدر و مادرش به این نام دیگه فرزند ندارن، پس ببینین که حتی در تغییرات حالت مدنی شما هویت شما مطرح است. شناخت هویت زندگی هست. هر آن کسی که هویت مشخص و مناسب داشت، او زندگی بهتر داره. حتی پیشتر گفتم در حالت مدنی شما هویت شما تاثیر گذار است. قدم دوم، رفتار از هویت شما سرچشمه میگه. هویت یک کس افغانی هست. ببینید یک کشور به صورت گرفته که افغان ها بسیار مهمان نواز است. وقتی که خانه تان یک خارجی یا یک دوست خارجی تان میایه، یا در یک رستوران گورا مهمان میخوایی بسازی و یا در یک جای دیگه روبرو میشی و وقت داری که همراه از او صحبت بکنی و یا ضرورت است که همراهش یک ساعت، نیم ساعت یا 20 دقیقه صحبت بکنی، زمانی که برش میگی من هستم، چون قبلا هویت تو از مهمانداری خوب معرفی شده در جامعه، او شخص یک احترام خاص در مقابل پیدا و حتی کوش میکنه مهمانت بسازه، چون نقطه را پیدا میکنه که این مردم بسیار مهمان نواز است. بیاین من مهمانش بسازم، بیا که من هم بتانم برش نشان بتم که ما مردم افریقا، کانادا، هر جایی که هست، او هم انسان دیگه که همراه دوست شده و همراه نشسته، وقتی که او دید به خودت ما از لحاظ مهمان نوازی یک شخصیت هستی، او هم برات مهمانی میده، چون خوب او هم میخواه همین نقطه مثبت که مردم افغانستان دارن و هم داشته باشه. و چقدر حرف خوب است نه؟ که ما خود را هم بهتر برشان معرفی کرده بود. پس هموطنان عزیز، حرف مهم در تعیین هویت اینمی است که ما با هویت خود میتونیم معرفت خوب در مقابل مردم و غیره داشته باشیم. هویت شناخت زندگی است. هویت معرفت انسان است. هویت شخصیت انسان است. حرف دیگه، توانایی شما به اندازه هویت شما هست. این را باید قبول بود. ما مردم افغانستان از لحاظ سیاسی قدرت زیاد نداریم. وقتی که با یک مرد یا یک شخصی که از یک کشور دیگه است روبرو میشیم، وقتی که خود را معرفی میکنیم، از لحاظ سیاسی بر ما به چشم کم میبینه. چرا؟ چون ما را شناخته که مردم افغانستان
از لحاظ سیاسی ضعیف هستند. شاید بعضی هموطنان این حرف مرد بکنن، اما حقیقتی است که امروز از بدبختی های ضعف بودن سیاسی ما در مشکلات هست. پس ببینید، ما زمانی که مطرح میکنیم حرفی را که هویت ما شناخت ما هست، امی هویت باز تاثیر منفی در جامعه ما داره، چون هویت را درست نشناخته بازی تبدیل شده به قوم پرستی. از هویت اگر سوء استفاده کردیم او تبدیل میشه به چی؟ به بدی. قوم پرستی یک حرف بسیار نامناسب. ما که در هر کشور جهان میریم به نام کابلی و لوگری و بدخشی و تخاری و قنداری نمیشناسند، به نام یک کلمه افغان میشناسند. هویت ما کشور ما هست، نه ولایت ما، نه محل زیست و یا محل تولد ما. ما افغانا از بس که غرق این موضوعات شدیم، باور بکنین زمان که با یک کس روبرو میشیم با افغان خود ما، نمیپرسیم که علمیت چقدر است، میخواییم هویت چه وقت پیدا بکنیم، نمیگیم شخصیت تو چقدر زیبا هست. سوالی که مطرح میکنیم از کدام ولایت هستیم؟ خب ما ولایت از او را چی بکنم؟ ولایت ما با ولایت از او برای ما چی ارزش میده؟ آیا انسانای خوب کلش در یک ولایت هست؟ آیا انسانای نیک همش در یک ولایت می باشه که ما ولایت پرسان میکنیم که پیدا بکنیم یه آدم خوب است یا بد است؟ در هر خانه هم انسان زندگی میکنه هم حیوان. میشه ما بگویم در این خانه که آدم شدیدیم که ولی سگ ازیم خوبیش است؟ نه، هر کس ارزش خود را داره، از لحاظ شخصیت، از لحاظ علمیت، از لحاظ انسانیت و از لحاظ شرافت. اما متاسفانه ما افغانا ببینیم اولین سوال ما از کدام ولایت هستی؟ خب امو از تخار. بدیش چی و خوبیش چی؟ آیا خوبی از علمیت است یا که ولایت است؟ پس ما متاسفانه در مسائل گرفتار هستیم که هویت را نادرست شناختیم، از اون خاطر نادرست تصویرش استفاده میکنیم. بیاین این مرض بد از خود دور بود. ما 40 سال است که بدبختی را تجربه میکنیم از خاطر هویت نادرست ما است. اگر هویت خود را درست بشناسیم، ما هیچ وقت به این بدبختی دو سر دوچار نمیشیم. خب دوستان، سیاسی نمیشیم بحث ما. دیگه هم هر آنچه که در فکر داریم هم هویت ماست. کلمه بسیار مناسب است دوست. هر آن چیزی که در فکر ما هست هم هویت ماست. حرف خوب زدیم، شخصیت ظاهری تا ساختی، علمیت تا نشان دادی، فعالیت های ذهنی و فیزیکی تا انجام دادی، پس خودت شدی شخصیت خوب. اگر گفتارت بد بود و یا ظاهرت نامنظم بود، گفتارت با هم فرق داشت، میگی خوب میکنی بد، دو چهره ای هستی، یک چهره نظری و یک چهره عملی. چهره نظری یک قسم، چهره عملی دیگه قسم. اینجاست که ما هویت مناسب نداریم. هویت ما نامناسب است. هویت ما قابل قبول جامعه نیست. ما از لحاظ شخصیتی ضعف داریم. او را باید اصلاح بسازیم. پس ببینین همه‌تان. امی هویت است که ما را میشناسن مردم. امی هویت است که ما را معرفی میکنه به مردم. پس هم وطن عزیز، دوست عزیز، هم کشور عزیز، بیاین که خود را با نام افغانستان بهترین معرفی کنیم. افغانهایی که بعض نوجوانای ما که خارج از افغانستان هستن در ایران، در پاکستان، در امریکا، در اروپا، حتی در افریقا، بعضشان اعمال را انجام میده که به نام تمام افغانستان ختم میشه. اگه او کارش بهتر است،
نام تمام افغانستان هویت افغانستان هم روش مثبت جلوه میشه. و اگر اعمالش منفی هست، نام تمام افغان ها با سرزمین ما که افغانستان هست کتش نام بد میشه. همو گونه که ما در کوچه و بازار هر فرد ما نمایندگی از فامیل ما میکنه، همی قسم هر فردی کشور خارج از کشور نمایندگی از کشور میکنه. عمل خوبت همه را بهتر نشان میده، عمل خدا نخواسته بدت همه گیر بد نشان میده. پس چیزی که در ذهن ماست امو هویت ماست، چیزی که اعمال ماست امو هویت ماست. آیا کسی حاضر است که هویت بد داشته باشه؟ آیا کسی حاضر است که هویت از او را در جامعه مردم به نام بد یاد بکنه؟ هیچ کس حاضر نیست. پس مفکوره تا درست بساز. این بالاخانه که جور شد همه چیز درست است. پس مهم است. اگر میخوای هویتت بهتر باشه، شخصیتت عالی باشه، پس ذهنیت خود را خوبتر بساز. هر آن چیزی که در ذهن داری عمو از هویتت، دیگه هیچ چیز نیست. چیزی که از ذهنت پایین میه، چیزی که وجودت وادار به عمل کرد میسازه، اونمو هویتت است. پس بفهم که هویت ذهنت است. ذهن خوب ساز، هویت خودش خوب است. حرف دیگه که در هویت و شخصیت سازی مهم است، تصمیم گیری قاطع و درست است. هر آن کسی که تصمیم درست نگرفته، همون گونه که شخصیت از او و رفتار از او بهش از جانب مقابل منفی جلوه داده شده توسط عمل نادرستش و تصمیم نادرستش، هویتش هم زیر سوال است. امروز بزرگای سیاستمدار چرا دو تابعیت هم میگه؟ اونو وزیر رئی کلمه مردم استفاده میکنه که تصمیم های نادرست گرفت. به جای که فایدهش به مردم برسه، نقصش به مردم برسه. اما او وزیره که یا او آمره یا صاحب کاری که تصمیم درست گرفته، او را کلگی اگر دو تابعیت هم باشه میگن ای افغانم است، ای از خودم است، چون بهترین عمل را انجام داد، ای از من هست. پس ببینین چقدر تاثیر بالای هویت ما. تصمیمی که درست بود هویت تا مردم می قبولانه و تو را ارزش میده. اما اگر عملت و تصمیمت نادرست بود، حتی باور بکنین بالای هویت تاثیر میگی از من نیست، یا از جامعه من نیست، شاید باشی از امو جامعه، از هویتت مردم میگذره. چی اگر روز بدبخت باشه و چقدر حرف بد است که هویت مرا مردم بگوید که ای از اینجا نیست، ای از من نیست، دور باشه خود. اما کوشش بکنیم اعمال خود را قسم بسازیم، تصمیم خود را قسم بسازیم که هویت ما قابل قبول دگرا باشه و هویت ما را قبول بکنه. پس تصمیم درست بگیر تا که هویتت قابل قبول و تمام هموطنان باشه. بزرگترین طراح هویت ما خود ما هستیم. این حرف زیاد نمی سازم. سر زیاد سر این مورد بحث کردیم. پس دهمی کلمه که آخر گفتم، هویت ما طراح و پلانگذارش دیگه هیچ کس نیست، خود ما هستیم. با همین کلمه ای بحث را بسته میکنم، سر بحث دیگه میرم که اگر میخوایی بهترین شخصیت از طراح خوب باش، برنامه ریزی خوب و عالی در زندگی داشته باش، شخصیت خود را بهتر عالی تر بساز تا که هویتت، تا که شناختت، تا
قابل افتخار باشه، نه که مردم از خودت بگذره. وقتی که در بحث‌های سیاسی دوستا می‌بینین از سیاستمدارای افغانستان که اکثریت مردم افغانستان خفه هست و هویت از او را ای کاش می یکی از افغانستان نمی بود، چی است که طراحی خوب را برای خود نداشته، مفکوره خوب را برای خود نداشته. اگر مفکوره خود را، اعمال خود را بهتر بسازه، هویت از او افتخار افغانستان میشه، او را مردم دوست می داشته باشه. باور بکو بسیار افسوس است، بسیار افسوس است. میبینین هویت از یا چقدر ضعیف است. امو گونه که حیوانات در باغ وحش در جال بسته کرده و او حیوان میخواه از یک جا به جای دیگه انتقال بده، همه مردم دور میسازه که بالای کسی حمله نکنه، انسان را از بین نبره. اما این سیاست مدارا که در سرکای افغانستان میگذرن، سرکا را بسته میکنن، به کرامت انسانیشان احترام، مثل اما حیوان درنده باقی وشواره، هم انسان ها را باید دور بسازن تا که یالی جناب بگذن، که به کس دان نندازن، که کس را اذیت نکنه. ای هویت از یاست. آیا ای هویت به یک انسان لازم است؟ من نمیگم، شما بگوید. مثل یک حیوانه، مثل یک حیوانه که انسان ها را از پیش دور نشکست، باید انسان های عادی را دور بکنه، پیاده را باید دور بکنه، موتر را باید دور بکنه، دکاندار را بکنه، که اگر درنده میگذره. شرم به ای هویه، شرم به ای هویه. من خوشبخت هستم که آزاد در سرک میگردم، آزاد در کوچه و بازار میگردم و آزاد زندگی میکنم. اینی هست هویت. نه که او حتی شیشای موتر خود فیلم میگیره که چهرهش کس نشناسه. او بلیاز خدا، خداوند وجود زن را قسم گفته که باید وجودش پد باشه. اما متاسفانه بعضی اوقات بکنه تصمیمای نادرستی که گرفته میشه که روش پد باشه. خب بیایم از اون میگذاریم، در اسلام نه، روی زن لچ باشه. چرا؟ چون خداوند یک نوره در دست خلق نکرده، در پای خلق نکرده، در چهره ما خلق کرد. از اون خاطر خداوند جواز داده، در موی خلق نکرده، مقبولی را در چهره ما، در قاب روی ما. اما یا آنقدر بی‌هویت شدن هم روی خودم پت میکنه. بیایی با ای گونه هویت نداشته باشه. ای هویت نیست، ای توهین به خود است. او شاید در داخل موتر بسیار خوش باشه که ما والا میگذرم کل سرکا به خاطر ما باز است. نه، آنقدر هویت تو ضعیف است که برای شیشای موترت فیلم سیاه گرفتی تا که روی تکس نبینه. نعمت که از خدا برای داده از او میترسی. از دوستا زیاد بحث نمی کنیم، درد دل زیاد. این هویت آزاد با افتخار داشته باشیم، نه که هویت که همیشه ما را مردم توهین بکنه و از ترس روی خود را پد بکنیم. او هویت نیست. هر وقت به اون نقطه رسیدی خود را به مرمی بزن. آنقدر که بد شدی که از چهره نشان دادنت به دیگرا شرمیدی، خود را به مرمی بزن. اما اعمال کو، کار کو، مفکوره داشته باش که چهره تا به افتخار به مردم نشان بده. ببینین ما سلبریتی های داریم که چهره شناسا از کلگی دوستش داره، با
مزبوط، افتخار در جامعه وقتی که ببره از معتر تا میشه با این قول بده، او کتش می عکس میگیره، سلفی میگیره، اونو از شخصیت، اونو از هویت چقدر لذت بخش است. بازوا هم خدا پت میکنه، اما از محبت، از بس حتی خود را بازوا هم متشخص یاد داره، اما او هویت باز او روی پت کردن افتخار است. افتخار که آنقدر چریت خوشایند باشه بر مردم، آنقدر هویت لذت بخش باشه به مردم، که خودت رای پیندقر از دست محبت مردم در نیم ساعت سپری کنی و خود را پت بکنی. او پت کردن لذت داره، اما ای پت کردن ذلت داره. خب بحث دیگه ای که هموطنان عزیز قابل یاداوری از در شناخت شخصیت و یا شخصیت سازی، خب کدام اعمال اجتماعی باعث بهتر شدن شخصیت ما میشه؟ کدام اعمال را ما در جامعه انجام بدیم تا که شخصیت ما در جامعه بهتر مطرح تمایل به بهتر شدن؟ هر آن کسی که این شوق را و این تمایل را داره که من بهترین باشم، من انسان خوب باشم، من انسان باشم که بودن من در جامعه لذت بخش هم به خودم هم به اطرافیانم باشه، پس ببینین تمایل داشتن و بهتر شدن انسان را وادار به کارهای نیک می. ما میخوایم در جامعه در کوچه میرم هر کس که تماس اونکی کنه سلام آقا جان، سلام آقا جان، سلام آقا جان. پس ما در کوچه که میبرایم منظم تر می. وقتی که منظم تر برآمدم، پس اونمو سلامه که و شناخته که و عزته که خواهش دارم از دیگران، پس برم میشه. اگر من غیر منظم با گفتار بد با له و لعب در جامعه خود برایم، پس او هدفی که دارم که من بهتر شم در جامعه وجود نداره. چقدر عالی است، چقدر لذت بخش است که من اگر میخوایم در جامعه بهتر شوام و وضعیت از لحاظ جامعوی بهتر شوه، چی است؟ که من با بهتر شدن فکر کنم. هر آن کسی که با بهتر شدن فکر میکنه معلوم دار برای بهتر شدن قدم میورداد، قدم برداشت، اعمال خود به خود میکشه. حرف دوم، تعهد به وعده هاست. ما وقتی که در جامعه مبراهیم و در یک اجتماع زندگی میکنیم، با مردمایی که با ما کار دارن روبرو میشیم. هر قدر میخوای شخصیتت بهتر شوه، بیشتر ما گفتیم در عنوان قبلی که روابط با دوستا در جامعه بهتر بساز. هر قدر روابط در جامعه با دوستایت بیشتر شد، دوستای زیادتر تقاضاها از خودت میداشته باشه. پس خود به خود وعده ها در میان میاد، چون چقدر شخصیت بهتر باشد، توقع و آرزوهای مردم از خودت بیشتر میشه. و آرزو و توقع بیشتر شد، چی میشه؟ وعده ها به میان میاد، چون هر کس از خودت یک چیز خواسته و در مقابلش وعده گذاشته. اگر میخوایی شخصیتت در جامعه بهتر شود، پس همو وعده هایی کردی او را آن تایم، سر زمان و در جایش انجام بده، وعده خلافی نکن. در جامعه نقص بزرگی که به شخصیت ما میرسه وعده خلافی است، اما انسانایی که به وعده خود استاد بودن و وعده خلافی نکردن در جامعه شخصیتش مثبت بود، مثبت‌تر میشه. پس بهتر است وعده خلاف نباشه.
حرف سوم، مسئولیت در قبال جامعه داشته باشه. هر آن شخصی که میخواد شخصیت خوب در جامعه داشته باشه، در مقابل جامعه خود مسئولیت احساس بکنه. شاروالی نوشته کرده یک متن را، شهر ما خانه ما. اما باز ما که به اعمال خود در جامعه میبینیم از لحاظ نظافت که مربوط شاروالی میشه، باز میگیم شهر ما دل ما. هر آن کاری که دل ما خواست میکنیم. خب اگر ما کثافات در دستم باشه و او را بدون از اینکه در باطلدانی یا در کثافاتدانی بیاندازم، چون کثافاتدانی ها کسایی که در افغانستان هستن و یا خارج کشور که در افغانستان بودن، برشون معلومات هست کثافاتدانی هایی که افغانستان هست معمولا در دانه هر کوچه لب سرک گذاشتگی هست، کثافات بزرگ بزرگ را بازده موتر شاروالی چی میکنه؟ انتقال. خب وقتی که من کثافات را بردم و به جای که در باطلدانی پرتم، طرف به پولیش انداختم، چون یک دو قدم دور از خود خسته نساختم، او کسایی در سرک تیر میشه شخصیت من چی فکر میکنه؟ من شخصیت من خوب فکر میکنه؟ هرگز هرگز. شخصیت من بد فکر میکنه. پس هر آن کسی که در مقابل جامعه خود مسئولیت پذیرفت و جامعه خود را خانه خود فکر کرد، با همون نظافت که در خانه است امون نظافت را در جامعه مد نظر گرفت، شخصیت از او در جامعه بهتر است. اما هر آن کسی که در مقابل جامعه خود مثل خانه خود فکر نکرد، شخصیت از او در جامعه منفی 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 است. پس چی بهتر است که ما در جامعه خود مسئولیت احساس بکنیم و جامعه خود را بهتر بسازیم. در اونجاست که معلمدار بالای شخصیت ما در جامعه تاثیر مستقیم میگذار. خب دوستا، دیگه هم سخت کوشی است. هر قدر ما در جامعه زحمت کشیدیم، شخصیت ما مطرح است. زحمت کشی در جامعه چی است؟ زیادتر این بحث و این حرف من اعتباد به کاری ما میشه، با فعالیت های میشه که ما در وظیفه او را انجام میدیم. هر آن شخصی که در وظیفه خیر زیادترش و فعالیت بیشترش به مشتریایش میرسه، با همو اشخاص میرسه که همراهش سر و کار داره، او سخت کوش است در جامعه و هر کارمندی از او، هر مشتری از او یا هر شخصی که امروش سر و کار داره، وقتی که به خانه برمیگرده میگه امروز یک شخص بسیار خوب، یک شخصیت بسیار عالی کار من انجام داد. پس نکته بسیار مهم شد که هر آن کسی که در جامعه سخت کوش است، زحمت بیشتر میکشه، شخصیت اجتماعیش بالاتر و بالاتر هست و میرود. پس تاثیر مستقیم بالای شخصیت ما در جامعه میگذارد. دیگه هم افتخار به پیروزی ها است. افتخار هیچ وقت در خانه به وجود نمیاد، افتخار در جامعه به وجود میاد. شاید بعض دوستای گپ من رد بکنه. هر آن کسی که در خانه فعالیت انجام داد تا که او حرف فامیل قبول کرده، پدر قبول کرده، بچه‌م کار خوب کرد، مادر قبول کرده، خواهر قبول کرده، برادر قبول کرده، اما وقتی که افراد دیگه که از جامعه همه، که همون خودیای ما هست و هم دوستای ما هست یا هم همسایه ما هست، تا که بر از او یاداوری نکنیم از فعالیت بچه ما، پس افتخار نشد. نه، ما زمان به افتخار میکنیم بالای یک کار و افتخار یاد میکنیم که ما یک کار نیک اعضای فامیل خود را با دوستای خود چی کنیم؟ یاد بکنیم. پس در خانه نشد، در جامعه شد. پس افتخارات در جامعه هست. راشد آرمان، یک کرکتر افغانستان، با رقیب‌های سیاسی ما هم وقتی که بازی میکنه، رقیب سیاسی ما هم از او شخصیتش مثبت میتراشه.
و خوبی های از اون یاد میکنم، چون افتخار به وجود آورده و هر افتخارش فلمش هستم باش که همراه هموطنان خود معرفی کرده. پس هر آن کسی که افتخار خود با او را با مردم شریک می سازه و مردم از فعالیت ها و پشتکاری از او با خبر میشه، معلوم دار شخصیت از او مثبت میشه. پس برای ساختن شخصیت چقدر حرف مهم بود. حرف آخری در این عنوان زحمت در مقابل مشکلات یا مقاومت در مقابل مشکلات دیگران. از خودمون معلوم دار کسی که میخواد شخصیتش و زندگیش راحت باشه، زحمات و مشکلات که در زندگی خودش به وجود میآید در مقابل از او زحمت بکشه، استقامت بکنه. اما اگر میخواهی در جامعه شخصیتت بهتر شوه، همراه دگرا وقتی که مشکلات بالای سرشان میآید همکاری داشته باش، زحمت بکش در حل مشکلات دگرا. ما وقتی که دوستای خود را امتحان میکنیم، در روز سخت امتحان میکنیم و از دوستایی که بالایش باور داریم در روزهای سخت زندگی ما از او کمک میخواهیم. چرا؟ چون شخصیت او دوستی که بر ما مطرح است، او دوست ما را که شخصیتش قابل قبول است سر ما، در روز مشکلات سر از او صدا میکنه. ای جان برادر بیا که مشکل دارم، بیا همراه ما همکاری کن تا که مشکل ما حل شود. پس ای حرفا و ای مثالا واضح ساخت هر آن انسانی که، هر آن شخصی که میخواید در شخصیتش در جامعه مطرح و بهتر شود، در وقت مشکلات دیگرا امرای دیگرا کمک و زحمت بکشه. ده اینجاست که شخصیتش مثبت و بهتر شده. خب دوستای عزیز، این حرف هم خب به عنوان آخرین بحث در بحث شخصیت سازی ما، موضوعی که بعضی اوقات لازم است ما میبینیم که شخصیت ما خوب است اما محیط چگونه تاثیر میگذاره؟ محیط در مقابل شخصیت ما چی میگه؟ من یک بحث کوتاه میکنم. تاثیر محیطی اول خانه است. خانه هم تاثیر مثبت داره، بالای شخصیت ما هم تاثیر میده. اگر در خانه قاعده قانون و مسئولیت پذیری بود، شخصیت ما بهتر است. اگر در خانه گدودی بود، سلاته جور شده بود، هیچ کس وظیفه و اعمالش مشخص نبود، اینجاست که تاثیر منفی بالای شخصیت ما میگذاره. اولین تاثیر بالای تاثیر خانه است. دوم کوچه و بازار است. بعضی اوقات طفلک های ما وقت که بیادبی میکنه یا طفل های دیگه، باز میگیم این کوچه، این بچه بازاری است. کلمه بسیار بد است نه؟ چرا بازاری میگیم؟ چون تاثیر منفی بازار بالای از او گذاشته شد، در حالی که در بازار کسی دیگه نیست، خود ما هستیم. در بازار بهتر است که اعمال خود را مطرح بکنیم. پس ببینین دوستا که بازار، خاکوچه و محل زیست ما بالای شخصیت ما تاثیر مستقیم. اگر در خانه من حرف خوب زدم، در بازار حرف خوب زدم، پس اینجاست که شخصیت ما بهتر است. در کوچه ای که مردم خوب زندگی میکرد، من هم یک دو کلمه یاد گرفت سلام دادم، نفر سوم هر دوی ما را
با شخصیت میده و چقدر تاثیر مستقیمی. دیگه هم محل تحصیل است. در یک جای خوب اگر تحصیل کنی، معمولا تحصیلت به درجه بالاتر هست. اگر در یک جای نامناسب تحصیل کردی و دستم تنبلا زیاد بود، بالای خودت هم تاثیر گذاری داره، رقابتت ضعیفتر میشه، با کس رقیب نمی باشی، اما با کس که رقیب باشی معلوم دار شخصیت و علمیتت بالا می. تاثیر گذاری دیگه شم محل کار است. اگر در گروگانه که خدمت هدفش بود برای مردم کار کردی، بالای شخصیت خودت هم تاثیر داره. اگر در گروگان کار کردی که دو فریبکاری زیاد بود، چال و چالبازی زیاد بود و هدفش سوء استفاده از مردم بود، در اونجاست که شخصیت خودت هم پایین میره. پشتکار هست. در هر کاری که در جامعه انجام میدادی پشتکار دادی، بالای شخصیت تاثیر. و بس دیگه که همتون رو بخاطر کوتاه کوتاه گفتم که وقت کم است. بس دیگه که در شخصیت سازی مهم است. بعضی اوقات ما میفهمیم که خدا نخواسته این نکات ضعف در شخصیت ما وجود داره، و یا هم از لابلای صحبت حال پیدا کرده که این نکات ضعف در شخصیت ما وجود داره، چطور تغییر بدیم. تغییرات شخصیت بسیار ساده و آسان است، اما به طریقی مناسب. اگر طریقش مناسب بود بسیار راحت است. من کوشش میکنم طریقاشو برای شما ذکر بکنم. اول کوش که یک لیست از صفات مثبت تهیه کو و یک لیست از صفات بدت. ایره نگوین من چطور بفهم که کدام اعمالم صفتهایم خوب است کدامش بد. بزرگترین استاده که خداوند در وجود انسان خلق کرده وجدانش است. دوست هم دزدی میکنه بار کنه وجدانش بهش میگه کارت غلط است، اما او را به زبان نمیاره، اما او را ادامه میده. پس دوستای عزیز این حرف بسیار جدی مد نظر بگیرین. اگر میخواین در شخصیتتان تغییرات ایجاد کنین تان بیایه، لازم چی است؟ که اعمال خوب و اعمال بد تمامشانه، که اعمال و صفات های خوب و صفات های بد است در روی کاغذ نوشته کن. بعدن چی کنیم؟ موارد مهم را اولیت بندی کن. خوب که از خوب از خود یک تبتم که بگو آفرین بچه چی قیل صفات خوب داری؟ میایم سر بدش که هدف ما سر بد است که مثبت شونه، او را اولویت بندی کن. کدامش مهمتر است و کدامش کم مهمتر است، کدامش بیشتر مهمتر است. وقتی که او را درجه بندی و اولویت بندی کردی، بعد از او باید چی بکنیم؟ صفت هایی که بد هست به تغییرات شروع کن. اول رای وزیش پیدا. چی چیز دهی میتونه تغییرات ایجاد کنه؟ چی چیز میتونه که دهی یا کدام کار را که من انجام بتام ای را تغییر بده؟ پس چقدر خوب است که ما او کار را بکنیم که به صفتهای مثبت ما افزایش بده. تا که برای یک صفت بد ما رای مناسب پیدا نکردیم، او مثبت شده نمیتون. رای مناسب صفت بد تا اولویت بندی کردی، نوشته کردی، ترتیب شد. خب اینی کار منفیز. ایره من چی قسم اصلاح کنم؟ ایواز کدوم کار بکنم که بهتر شود برش پیدا کردیم. بعد زو با فعالیت شروع تمرین کو یک هفته، یک ماه، یک سال. تا یک سال هم اگر یک عمل منفی تا مثبت ساختی، خودت انسان شخصیت خوبی هستی. پس تغییر ایجاد. پس چی بهتر است نی؟ تغییرات داشت ایجاد بود. ما میشیم بهتر و بهتر. پس وقتی که میخواین تغییرات ایجاد کنین در شخصیتان بسیار مهم است که اول صفات خوبت نوشته کن، صفات بد. صفات خوب که نوشته کدی، اگر رستوران برو یک نانک خود ناز و نوازش بده، خود را بهتر بساز و یک ذهنیت خوب برای خود تعیین بکو، اینجا میشه که خود یک تقدیر کدی، انرژی مثبت دار. بیا سر اعمال منفی. اعمال منفی رو چی میکنی؟ اول او را اولویت بندی میکنی، کدامش مهمتر از زیادتر مرا ضربه میزنه، اولی را باید تغییر بده. درجه بندی کدی صفات بد را، از اول شروع کو،
کار وزیر در مقابلش پیدا بکنم که اینی صفت بد من. با کدام عمل من تغییر بتم تا کی صفت بد تبدیل به مثبت شود؟ وقتی که رای وزیر یافتیم با فعالیت شروع کن. تمرین کرده برو او را عادتت بگردان، یادداشت کردید بگیر همش در جیبت نگاه کن. وقت که با همون کاری که روبرو شدی که اونجا عمل بد قبلیت روبرو میشد میخوای او را با عمل نیکت روبرو کنی، این کار کرده. دفعه یک ماه یک سال میتونی که او عادت منفی را از خود دور بکن و آستاستا فعالیت کن. در ظرف 5 سال که تو خودت بهترین آدم شوی، متوقعی زندگیت بهترین زندگی است. زودتر میتونی، در یک ماه هم میتونی اگه زحمت زیادتر بکشی، اما بیخی که خدا نخواسته تنبل هم باشی، در 5 سال بهترین شخصیت برای خود داری و اعمال منفی تا تمام شه از و عوض شمال نکنی. و ایتو نکنید که این عمل منفی دیگه ایرم انجام نمیتون. او ضرورت میشه دیگه روز روی وزیشا پیدا. اگه مستقیم عمل بد تا از بین بردی نمیتونی، روز دیگه باز سر دوچار میشی. روی وزی برش پیدا کو که هم بندش به وجود نبیه و هم دیگه رو ضرورت به کار منفی نشه. چون روی وزی داری، از این رو نمیری از او را میری. پس این بهتر است. هموطنان عزیز خسته نباشین. هموطنان عزیز داخل افغانستان، هموطنان عزیز داخل امریکا، هموطنان عزیز داخل اروپا. نشرات تلویزیون بهار و تلویزیون سهیل در قاره های متفاوت و مختلف فعالیت داره. ما خوشبخت هستیم که همکار هستیم با این تلویزیون جهانی. شما میتونید از طریق جادو تیوی، از طریق فیسبوک، از طریق و خود نامش حال نزدیک فراموشم شده بود یوتیوب راحت میتونید برنامه ما را مشاهده بکنید. نشرات در بعض اپلیکیشن های هستن که من خودم روز پیدا کردم، از پلی استور پیدا کرده میتونین. یک اپلیکیشن است به نام تلویزیون های آنلاین افغانستان. هر لحظه بخواین نشرات تلویزیون سهیل و بهار تیوی را راحت در اونجا ببینید. اگر نه فیسبوک و یوتیوب و یاد اختیارتان هست، از هر رای که بر شما بهتر است نشرات این تلویزیون ها را دیده میتونید. وقتی که شما بیننده هستین، امی بیننده بودن شما، امی محبت های شما ما را وادار می سازه با تمام همکاران که ما بهترین برنامه را بر شما بسازیم. افتخار جامعه اعمال افراد است، اما اعمال نیک شما انجام میتین ما بالاش افتخار میکنیم و ما وادار میشیم بهترین ها را بر شما بر اعضای فامیلتان تقدیم بکنیم. سوال جان یک صدا بالای دارم که تا وقتی یک آهنگ اگر داری آماده کن، اگر نه یک موضوع را آخر میکنم بعض و برنامه را ختم. موضوع ختم برنامه ای از دوستا که به هفته بعدی سوالات داشته باران چیزی که در خدمت شما هستیم، بعضی که به هفته آینده ما داریم خود زندگی هست. هدف در زندگی روزها قبل خواندیم، اعتماد به نفس خواندیم و حال هم شخصیت سازی شد. بیایم این شخصیت سازی را در زندگی عملی بسازیم. هفته بعدی برنامه 5 ما بخیر بالای زندگی هست. شماره واتساپ در اختیارتان، برنامه لایو است در اختیارتان. زنگ زده میتونید، راحت پیش برده میتونید. اگر کدام سوال دارین تلفن در اختیار، اگر نه برنامه را به اتمام برسانید. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار همه دوستای عزیز، آنهایی که داخل افغانستان یا خارج افغانستان است. محبت مهم است، نه فاصله. در هر جای هستین در قلب ما هستین. درود دیگر، بدرود، خدا نگهدار. صدای نغمه در دل ناز و مادار، ز صابری نپرسیدی که چون است، چو غفاری ملب امن خدا دار.
استادا شمورایی خبر نیست، زنایی دو امانی همون حسر نیست. کجا رفتن بیلتون و قمرگل، بدی را بی وطن زوقی اونر نیست، انیل را بی وطن زوقی اونر. عزیز غزنوی دیگر خموش است، اما هنگ و زمان خانه بدوش است. نپرسیدی تو از گل زمانه، که از اجران تو خونش بجوش است. ز احمد زایر دیگر صدانه، دگر از نی نوازت رد پانیز. برای عشق تو وردو شهیدن، امیدشان ز تو غیر از دانی. کسی رخشان و جیلا نمیشن، کسی افسان و سارا نمیشن. کسی رخشان و جیلا نمیشن، کسی افسان و سارا نمیشن. کسی چون فیض کاریزی و سیفور،